این چه وضع رانندگیه؟ مثل اینکه حرف حساب حالید نیست. همین که گفتم راه من و تو از هم جداست مهرداد. معاشی تو رو خدا به حرفام گوش بده. آره راست میگی، من دروغ گفتم چون میدونستم اگه بفهمی کارم چیه ولم میکنی. آقا بی معرفت، من و تو 2 ساله با همین. ببین مهرداد، اول اینکه لول خانواده من به تو نمیخوره، دومی که اگه بابام بفهمه تو همچین جایی داری کار میکنی، مهرداد نمیتونم. محشیدم، غلط کردم. اصلا بگم گوه خوردم خوبه. لعنتی من اسمت رو سرت تو کردم. چرا اینقدر پول تو رو بیرحم کرده؟ آره راست میگی، بیرحم شدم چون من عاشق دروغات شدم، ولی تو واقعیت هیچی نیستی مهرداد، هیچی. لعنت به پول. بعد از این که تو رفتی اسم تو با گوشت بدنم کندم و انداختم، چون هر وقت چشمم بهش